سلام، من سامانم و توی این ویدیو میخوایم با همدیگه یونیت 10A از کتاب امریکن انگلیش فایل 1 رو یاد بگیریم و بریم جلو. حتما لایک کنه، حتما کامنت بذار. چرا؟ به خاطر اینکه اینا محتواییه که معلم‌ها توی پکیج میذارن و 5-6 میلیون میفروشن. من دارم برای هموطنام رایگان میذارم توی یوتیوب. پس تو هم هوای منو داشته باشی، من کلی ویدیو بیشتر میذارم. توی این درس میخوایم سوپرلاتیو ادجکتیوز رو یاد بگیریم. یعنی چی؟ توی درس قبلی کامپاراتیو ادجکتیوا رو یاد گرفتیم که مثلا وقتی می‌خواستیم بگیم یه چیزی از یه چیز دیگه چیز تره، از کامپاراتیو ادجکتیو استفاده می‌کردیم. یعنی مثلا وقتی می‌خواستیم بگیم این شونه از این شونه بزرگتره، از کامپاراتیو استفاده می‌کردیم. اما اگه بخوایم بگیم این شونه بزرگترین شونه است، از سوپرلاتیو استفاده می‌کنیم. یعنی چی؟ بزرگترین. وقتی میگیم یه چیزی ترینه، چیز ترینه، فلان ترینه، داریم از سوپرلاتیو ادجکتیو استفاده می‌کنیم. مثل چی؟ عنوان درسمون اولین مثال این داستانه. The most dangerous. The most dangerous. Dangerous یه ادجکتیو دیگه. The most dangerous هم یعنی خطرناک ترین. خب توی این بینگیلیه بالا هم یه مثال دیگه داریم. What's the oldest building in your town? قدیمی ترین ساختمان توی شهر شما چیه؟ I'm not sure. Probably the cathedral. حالا cathedral یعنی چی؟ میرسیم بهش تو این درس. میگه مطمئن نیستم، احتمالاً cathedral قدیمی ترین ساختمون شهرمون باشه. خب توی بخش vocabulary این درس هم قراره اسم جاها و ساختمونا رو یاد بگیریم. مثلا بهمون گفته complete these famous tourist sites in the US and the UK with a word from the list. گفته این tourist site های معروف و این در واقع جاذبه های گردشگری معروف و که توی US و UK هستن با این کلمه هایی که اینجاست کامل بکنیم. خب مثلا چی؟ مثلا این اولیشو بهت میگم، میشه bridge. The Brooklyn Bridge connects Manhattan and Brooklyn. میگه بروکلین بریج منهتن و بروکلین رو به هم وصل میکنه. حالا این یکی هم مثلا داونینگ فلان، ویندزر فلان، سنترال پارک مثلا، نشنال گالری مثلا، تایمز سکوئر مثلا. خب اینا رو باید گوش بدیم از رو وایسش و درستش رو سر جاش بنویسیم. خب 10.1 10.1 1. The Brooklyn Bridge connects Manhattan and Brooklyn. The Brooklyn Bridge، پل بروکلین. The Brooklyn Bridge connects Manhattan and Brooklyn. خب 2. Downing Street is where the British Prime Minister lives. Downing Street، خیابان داونینگ is where the British Prime Minister lives. میگه داونینگ استریت جاییه که صدر اعظم بریتانیا زندگی میکنه. The British Prime Minister lives. خب بعدی 3. Windsor. Windsor Castle is the royal family's weekend home and the largest inhabited castle in the world. میگه Windsor Castle is the royal family's weekend home. میگه Windsor Castle خونه آخر هفته، مثلا برای تعطیلات آخر هفته رویال فامیلی، خانواده سلطنتی and the largest inhabited castle in the world. میگه و بزرگترین قلعه دنیاست که کسی داخلش زندگی میکنه. Inhabited. Uninhabited یعنی کسی داخلش زندگی نمیکنه. 4. Central Park is a green space in the middle of New York. Central Park is a green space in the middle of New York. میگه که Central Park فضای سبز وسط نیویورکه. خب 5. The National. The National Gallery is London's most famous art museum. most famous معروف ترین. ببین سوپرلاتیو ادجکتیو most famous، نمیگیم famousest، میگیم most famous. خب و Times 6. Times Square is the center of New York's theater district. Times Square دیدیمش دیگه توی فرنز و این حرفا دیدیمش. خب میریم صفحه 164 Vocabulary Bank Places and Buildings. حالا توی این صفحه میبینیم که یه سری لوکیشن داریم، یه سری اسم داریم، مثل چی؟ Bus station ایستگاه اتوبوس، Parking lot جای پارکینگ، Train station ایستگاه قطار، Bridge, River, Road, Square, Street پل، رودخونه، Road جاده، Square میدان، Street خیابان فلان. خب میایم اینجا با هم دیگه نگاه میکنیم و این عددهای هر کدوم عکس‌ها رو وصل میکنیم به اون کلمه درستش. مثلا چرچ رو میایم نگاه میکنیم، اول چند تاشو با هم پیدا میکنیم. چرچ رو میایم پیدا میکنیم. کدوم یکی از اینا میتونه چرچ باشه؟ این که بازار، بیمارستان، فروشگاه، نمیدونم چیه، داروخونه است، پارک، این ممکنه باشه و این ممکنه باشه. خب این نیست، این تاون هاله. این در واقع یه جورایی شهرداری منطقه است. تاون هاله. این شماره 9 که چرچه. می نویسیم 9 a church.
مکان مقدسیه. چرچ مکان مذهبیه. خب و این پایین هم مکان مقدس دینای مختلف رو نوشته واسمون. A cathedral، a mosque که میشه مسجد، a synagogue که فکر کنم واسه یهودیاست و a temple که میشه معبد. فرق کاتیدرال و چرچ رو کی میدونه؟ یه گوگل بکن تو کامنت ها واسم بنویس. حالا بعدی رو میایم نگاه میکنیم. a department store، یه چیزی میشه مثلا هایپر استور، از این فروشگاه‌ها که همه چی دارن. department store کدوم میتونه باشه؟ این میتونه باشه، اینم میتونه باشه. خب راهنمایی من بهت اینه که این سوپرمارکته. این میشه department store. میایم مینویسیم for. خب بعدی a hospital. هاسپیتال داشتیم اینجا، اینه دیگه. می‌نویسیم 6. بعدی a market. مارکت اینه، این بازار چطوریه؟ مارکت بازار طوره. می‌نویسیم 5. خب بعدی a park. کدومه؟ اینه دیگه، داره تابلو داره فریاد میزنه که من پارک هستم، ببینید من رو. میایم اینجا می‌نویسیم 2 a park. بعدی pharmacy. این طول سگو می‌بینید؟ این عشق منه، این طول سگ عشق من. بعدی فارمسی رو باید پیدا بکنیم. کدوم یکی از اینا داروخانه است؟ فارمسی میشه داروخانه. میایم نگاه میکنیم داروخونه کدوم بود؟ اینه دیگه، اینی که ملت دارن دارو مارو میخرن. فارمسی. میایم مینویسیم 3 چون که عددش 3 بود. خب حالا بعدی رو میایم پیدا میکنیم. چیه بعدی؟ a police station. ایستگاه پلیس. میایم نگاه میکنیم کدوم یکی شبیه پلیسه؟ این شماره 11. میایم مینویسیم 11 a police station. خب بعدی چیه؟ post office. دفتر پست. خب ایستگاه پست رو میایم پیدا میکنیم کدوم یکی از ایناست؟ United States Postal Service. شماره 8 United States Postal Service. می‌نویسیم 8 post office. خیلی خوب. بعدی a shopping mall. یه پاساژ توری shopping mall. کدوم یکی از ایناست؟ اینه، شبیه پاساژ کوروشه. میایم مینویسیم 10 a shopping mall. بعدی هم سوپرمارکت، اونی که بهت راهنمایی دادم، شماره 7 سوپرمارکت. خب حالا اینا رو که نوشتیم میایم از این خط چین تا این خط چین به اینایی که توی این خط چین تا این خط چین جواب میدیم. An art gallery, a castle, a museum, a theater, a zoo. میایم نگاه میکنیم با هم. خب مثلا این که میوزیم دایناسور داره، این کاسل که تیش سایلنته، این گالری یعنی مشخصه دیگه، این تئاتر و اینم زوه. بچه‌ها لطفاً باغ وحشا رو تحریم کنید، باغ وحش نباید وجود داشته باشه. میایم مینویسیم an art gallery. کدوم بود؟ شماره 15 بود. مینویسیم 15. کاسل شماره چند بود؟ 16. 16. مینویسیم کاسل. به املاش توجه بکن، این تیه خونده نمیشه. کاسل. خب a museum. موزه کدومش بود؟ اون که دایناسور داشت. 14. 14. 14. a theater شماره 12 و a zoo که خواهش میکنم هیچ وقت نرید و تحریم کنید، باغ وحشه. حالا میایم از این خطچین تا این خطچین رو بین این خطچین تا این خطچین پیدا میکنیم. چیا داره؟ a bridge پل، a river رودخونه، a road جاده، a square میدان و a street خیابان. نگاه میکنیم خب این که پله، این که میدونه، این که روده، این که ریوره و این هم استریت. بسیار راحت میایم جواب میدیم دیگه. اینا رو داریم خوشبختانه توی ایران خودمون. 17 مثلا استریت بود. این چیه؟ این رود دیگه، جاده با خیابون فرق میکنه. این خیابون، این جاده است، این تو شهر، این بیرون شهر. میایم رود رو مینویسیم 18. بعد رودخونه river 19. a bridge پل. پل کدومه؟ 20. میایم مینویسیم 20 و a square یک میدان هم میشه 21 و سه تا آخری ایستگاه اتوبوس، ایستگاه قطار و پارکینگ که اینا هاشش. 24 پارکینگ، 23 ایستگاه اتوبوس و 22 ایستگاه قطار. ترین استیشن، باس استیشن و پارکینگ لات. میایم مینویسیم ترین استیشن 22، باس استیشن 23 و پارکینگ لات 24. اینا هم که گفتیم کاتیدرال، ماسک، سینگاگ و تمپل. میایم با هم دیگه وایسش رو گوش میکنیم یه بار تا مطمئن بشیم که همش رو درست گفتیم. 10.2 Places and buildings. Places and buildings مکانها و ساختمانها. A church. 9 a church شماره 9 میشه church. 4. A department store. A department store شماره 4. 6. A hospital. A hospital یک بیمارستان. 5. A market. A market بازار. 2. A park. A park شماره 2 a park. 3. A pharmacy. 3 a pharmacy داروخونه PHش خونده میشه. A police station. A police station ایستگاه پلیس کلانتری. 8. A post office. Post office دفتر پست، دفتر پستی. 10.
A shopping mall. A shopping mall یک پاساژ. 7. A supermarket. A supermarket یه سوپرمارکت. 1. بقالی بزرگ. A town hall. A town hall. خب 15. 15 شماره 15. An art gallery. An art gallery. 16. A castle. A castle یک قلعه. The T 14. is silent. A museum. A museum یک موزه. خب 12. 12. A theater. A theater و a zoo 13. A zoo. یک باغ وحش. جنایت باغ 20. وحش. A bridge. A bridge یک پل. Bridge 19. 19. A river. A river یک رودخونه. 18. 18. A road. A road یک جاده. 21. A square. A square یک میدان. square به 17. کلمه square به معنی مربع ها، ولی وقتی که مثلا به عنوان جا میگیم میشه میدان. خب A street. street خیابان. 23. 23. A bus station. A bus station is اتوبوس. 24. 24. A parking lot. A parking lot پارکینگ و 22. 22 A train station. ایستگاه قطار. خیلی خوب. برمیگردیم صفحه 78 بچه‌ها. وکابولاریش تموم شد، میریم توی بخش grammar. superlative adjectives. adjective های ترین، مثلا میگیم بزرگترین، قدیمی ترین، شلوغ ترین. خب بهمون گفته look at the photos. What countries do you think they are in؟ گفته به این عکس‌ها نگاه کنیم، بگیم که فکر می‌کنیم توی کدوم کشورها هستن. مثلا این که خب توی جملهش گفته مکزیکو، توی مکزیکه. خیلی خوب. این یکی کجاست؟ من فکر میکنم که مثلا توی انگلستان باشه. این کجاست؟ نوشته کانادا، توی کانادا حضور داره. این کجاست؟ اینو میدونیم دیگه، توی دبی برج خلیفه. آره دیگه توی دبی فکر میکنم. این یکی کجاست؟ هوچی من سیتی، فکر میکنم توی چاینا باشه. و این هم یه رودخونه است که من فکر میکنم توی قاره آفریقا باشه، رود نیل دیگه. خیلی خوب. حالا گفته with a partner complete 1 through 6 with a phrase from the list. گفته این جاخالی‌ها رو با یه فریزی از توی این لیست ما کامل بکنیم. توی لیست چیا هست؟ biggest بزرگترین، busiest شلوغترین، longest طولانی ترین، the most dangerous خطرناکترین، the tallest بلندترین، the widest پهن‌ترین. خب فکر می‌کنی کدوم راجع به کدوم باشه؟ و بچه‌ها کشورهایی هم که اینا توشن رو میام می‌نویسم روی همشون. چند تاشو اشتباه گفتم. این the US بود، من فکر کردم انگلیسه. این کانادا بود فکر کنم، اصلا نگفتمش. شماره 4 رود نیل توی ایجیپت توی مصر. این که گفتم چین در واقع ویتنامه و اون که گفتم دبی United Arab Emirates. و حالا میایم دونه دونه با هم حل می‌کنیم. این کدوم میخوره باشه؟ چیزی اینجا که biggest نیست یا tallest نیست، پس احتمالاً busiest باشه، شلوغ ترین باشه. خب ولی این بعدیه مشخصه که بزرگیش برای ما مهمه. The biggest train station in the world is فلان. بعدی این چیه؟ این پل چیه؟ خیلی طولانی که نیست ولی به نظر خیلی پهن میاد. میگیم the widest. این یکی چیه؟ رود نیله که طولانی ترین رودخونه دنیاست. می‌نویسیم the longest river in the world is the Nile. خب و بعدی اینجا احتمالاً most dangerous باشه. چرا؟ چون که گفته to cross the street. The most dangerous place to cross the street. خطرناک ترین جایی که میشه از خیابونش رد شد، یعنی در واقع خطرناکترین از خیابون رد شدن. و اینجا هم بلندترین برج دنیاست، برج خلیفه دیگه. The tallest building in the world is the برج خلیفه. حالا میایم توی این جدول یکی دوتا از چیزایی که توی این دوتا درس یاد گرفتیم و با هم دیگه کامل میکنیم. ادجکتیومون wide پهن، کامپراتیوش میشه wider پهنتر، سوپرلاتیوش میشه widest. خب حالا چی کامپراتیوش میشه taller؟ طبیعتاً tall دیگه. tall taller the tallest، long longer the longest، big bigger و biggest. حالا ادجکتیو چی باشه کامپراتیوش میشه busier و busiest. املاش مهمه، busy وای داره آخرش، برای همین اینجا IER گرفته. و dangerous، میبینی چند تا سیلابه؟ dangerous 3 تا سیلابه. پس میاد more میگیره.
میگیم most dangerous. dangerous, more dangerous, most dangerous. خب قربون شکلت برم، تفاوت بین comparative و superlative چیه؟ مثلا وقتی میخوایم مقایسه بکنیم، compare بکنیم، comparative میاریم، میگیم مثلا پهن‌تره، بلندتره، طولانی‌تره، بزرگتره. ولی وقتی دیگه مثلا مقایسه‌ای نمیخوایم بکنیم، دیگه محرزه که آقا مثلا فلان پل پهن‌ترین پل، فلان رودخونه طولانی‌ترین رودخونه است، میایم از سوپرلتیو استفاده میکنیم، از چیزایی مثل widest, tallest, longest, most dangerous یا این حرفا استفاده میکنیم. پر میزنیم صفحه 142 گرامر بانک 10A. و قبل اینکه بچه‌ها ادامه‌شو بریم یه سوال خیلی کوچیک میپرسم. آیا شما هم از فلش بک های مداوم رنج میبرید درباره اتفاقای ناخوشایند قبلی، یا اینکه من PTSD دارم؟ سوال جدی بود، لطفاً تو کامنت ها بنویسید. خب حالا میایم توی بخش superlative adjectives. گفتیم دیگه میخوایم بگیم یه چیزی بزرگترین، محبوبترین، عجیبترینه، از superlative adjective استفاده میکنیم. خب مثلا oldest, most popular. oldest میشه قدیمی ترین، most popular میشه محبوب ترین، the best میشه بهترین، the worst میشه بدترین. خب حالا وایسش هم گوش میدیم. این دو تا نکته رو با هم یاد میگیریم. یکیش اینه که وقتی میخوایم بگیم یه چیزی فلان ترین چیزه، از سوپرلتیو استفاده میکنیم و بعد از سوپرلتیو ها نباید of بیاریم. مثلا نباید بگیم longest road of تهران، باید بگیم longest road in تهران. مثلا the tallest building of تهران نباید بگیم، the tallest building in تهران باید بگیم. وایسش رو با هم گوش میکنیم. 10.4. It's the oldest bridge in the world. It's the oldest bridge in the world. قدیمی ترین پل دنیاست. خب It's the most popular shopping mall in the U.S. محبوب ترین شاپینگ مال توی US، محبوب ترین پاساژ توی US، most popular. خب She's the best student in the class. She's the best student in the class. اون بهترین دانش آموز کلاسه. و Monday is the worst day of the week. دوشنبه بدترین روز هفته است. بهترین، بدترین، محبوب ترین، قدیمی ترین. خب حالا میایم اینجا رو نگاه میکنیم. مثل درس قبلی یه سری ادجکتیو اول داده بهمون: cold, high, big, hot, dry, sunny, bored, stressed و حالا به همین ترتیب. اینا ادجکتیوهای ساده ان دیگه. cold یه چیزی سرده، یه چیزی های، یه چیزی بالاه، مثلا بگه، بزرگه. خب حالا کامپراتیوشون که توی درس قبلی خوندیم میشه این ستون. مثلا cold میشه colder، سرد میشه سردتر. سوپرلتیو که توی این درس خوندیم میشه سردترین، سرد، سردتر، سردترین، بالا، بالاتر، بالاترین. خب حالا این طرف هم قوانینشو گفته. مثلا برای اینا که تک سیلابیه یه EST بهشون میدیم کار تموم میشه. مثلا cold EST میدیم میشه coldest، high EST میدیم میشه highest. و طبق معمول اونی که با صدا بی صدا تموم میشه تک سیلابیه و با حروف با صدا بی صدا تموم میشه، بی صدا آخری رو دوبل میکنیم و EST رو بهش میدیم. Adjectives ending one vowel plus one consonant میشه double consonant plus EST که میشه مثلا big میشه biggest، hot میشه hottest. حالا اونایی که وای داره آخرش، باز دوباره مثلا اون ترتیب قبلی وایش رو ور میداریم IEST میکنیم تو پاچش، وای رو ور میداریم IEST میدیم. برای کامپراتیوش هم همین بود دیگه، وای رو ور میداشتیم ولی مثلا IER میدادیم. dry میشد drier، sunny میشد sunnier. حالا اینجا dry میشه driest، sunny میشه sunniest. صفتهای تکسیلابی که با ED تموم میشن مثل همون کامپراتیو، اون حرفمون رو میذاشتیم قبلش. مثلا برای کامپراتیو حرفمون more بود، برای سوپرلتیو حرفمون mostه و باید the بیاریم قبلش، یعنی بگیم the most bored، مثلا the most stressed. مثلا برای ادجکتیوهای تکسیلابی که آخرشون ایدی داره اینجوریه. حالا dangerous چیه؟ بیشتر از تکسیلابیه دیگه، دو یا بیشتر سیلابیه. وقتی دو یا بیشتر سیلابی باشه، تو درس قبلی که کامپراتیو بود more میذاشتیم، ولی توی این درس که سوپرلتیو most میذاریم، the most در واقع میذاریم. مثلا dangerous میشه the most dangerous. حالا یه سری هم هستن که کلا قاعده ندارن، اصلا با این حرفا کاری ندارن. مثلا good، bad یا far. کامپراتیو اینا که تو درس پیش یاد گرفتیم میشه good میشه better، bad میشه worse و far میشه farther یا furthest یا further. حالا سوپرلتیوش good میشه best، bad میشه worst میشه یعنی بدترین، far میشه farthest دورترین، furthest دورترین. خب
اینا هم بی‌قاعدن. حالا میایم توی این طرف صفحه تمریناشو حل میکنیم. توی تمرین اول بهمون گفته که اپوزیت چیزی که اینجا نوشته رو بنویسیم، برعکسش و متضادش رو بنویسیم. smallest اپوزیتش میشه biggest، کوچیکترین اپوزیتش میشه بزرگترین. حالا coldest سردترین اپوزیتش چی میشه؟ hottest گرمترین، داغترین. the most expensive گرونترین چی میشه؟ the cheapest. most expensive متضادش میشه the cheapest. خب بعدی the best متضاد the best چی میشه؟ the worst. بعدی the most difficult the easiest. این the most difficult رو میتونیم the hardest هم بگیم، ولی خب اینجا خواسته که most رو بهت یاد بده. the easiest. the driest خب خشکترین. حالا میخوایم بگیم مرطوب ترین the wettest. the wettest. the shortest کوتاه‌ترین. the tallest یا the longest بلندترین یا طولانی ترین. tallest میشه بلندترین قدی، longest میشه درازترین. بعدی the nearest نزدیکترین the nearest و the further متضادش میشه the furthest یا farthest و the cleanest بعدی تمیزترین متضادش میشه the dirtiest کثیف‌ترین. حالا این طرف صفحه بهمون گفته complete the sentences with a superlative adjective. گفته جمله ها رو با یه adjective superlative کامل بکنید. مثلا dangerous میشه most dangerous. The tigers are the most dangerous animals in the zoo. الان این جمله این کلمه اینجا رو با هم میخونیم. big superlativeش چی میشه؟ the biggest. حالا میایم مینویسیم و جمله رو میخونیم. Our house is the biggest house on the street. خونه ما بزرگترین خونه توی خیابونه. خوش به حالتون، واقعا مایه‌داری احتمالا خیلی به حال بده. بعدی good. وقتی good باشه سوپرلاتیو good چی میشه؟ the best. جمله رو میخونیم. For me Saturday is the best day of the week. میگه برای من شنبه بهترین روز هفته است، چون برای اونا تعطیلی حساب میشه. اینو میگه. بعدی میگه my bedroom is جای خالی room in the house the smallest کوچیکترین. my bedroom is the smallest room in the house یا in our house در واقع. و superlative small هم میشد smallest دیگه. حالا comfortable superlativeش چی میشه؟ most comfortable the most. sit here اینجا بشین. it's the most comfortable chair in the room راحت ترین صندلی توی اتاقه. my neighbors upstairs are جای خالی people in the world. noisy superlativeش چی میشه؟ noisiest و نه پر سر صدا ترین همسایه‌های دنیا رو من دارم. واقعا بغلیای ما هر سر صدایی بگی میکنن. بعدی شماره 6 my boss جای خالی person I know stressed. گفتیم ایدی داشته باشه چجوری سوپرلاتیو میشه؟ the most میاریم the most stressed. خب میگه رئیس من پر استرس ترین شخصیه که میشناسم، استرس زده ترین شخصیه که میشناسم. Sophie is جای خالی student in our English class. young تو پرانتز سوپرلاتیوش چی میشه؟ the youngest. بعدی beautiful the most beautiful building in my town is the museum. beautiful همچون چند سیلابیه the most اومده قبلش دیگه. برمیگردیم صفحه 78. حالا توی 10.5 بهمون گفته که listen and write 6 superlative questions. یه وایس گوش میدیم تو 6 تا سوالی که superlative داره هست. خب جوابش رو بعد از این شهرهایی که توی اینجا نوشته انتخاب کنیم. خب گوش میکنیم 10.5 و متنش رو روی کتاب معلم میبینیم. 10.5 1. What's the noisiest city in the world? میگه what's the noisiest city in the world. شلوغ پر سر و صدا ترین شهر توی دنیا کجاست؟ و بچه ها جوابش میشه توکیو. توکیو پر سر و صدا ترین شهر دنیاست. بعدی 2. What's the driest city in the U.S.? What's the driest city in the US. کم آبترین خشکترین شهر توی ایالات متحده آمریکا کجاست؟ و جوابش میشه لاس وگاس. لاس وگاس یکی از خشکترین شهرهای توی کل آمریکاست. خیلی مقدار آب کمی هستش، وسط بیابونه دیگه. جا رو واسه سربازا درست کرده بودن که برن تفریح کنن که تبدیل شد به کازینو و این حرفا. 3. شماره 3 Which U.S. city has the biggest population? Which U.S. city has the biggest population. کدوم شهر ایالات متحده آمریکا هستش که پر جمعیت ترینه؟ biggest population. نیویورک. نیویورکی که بیشترین جمعیت رو داره. خب بعدی 4. What's the highest capital city in the world?
What's the highest capital city in the world؟ یکی پر ارتفاع ترین پایتخت توی دنیا کجاست که میشه لاپاز و 5. Which city has the busiest airport in the world? Which city has the busiest airport؟ کدوم شهره که شلوغ ترین فرودگاهو داره؟ کدوم شهره که خیلی از همه شلوغ تره و میشه اتلانتا؟ و آخری 6. Which city has the worst traffic in the world? Which city has the worst traffic in the world? Brussels. و فکر میکنم که کشور آسیایی رو حساب نکرده چون ترافیک تو کشور آسیایی خیلی بدتره. خب توی صفحه بعدی توی بخش pronunciation and speaking consonant groups اومده برامون باز کرده. ما توی فارسی داریم یه همچین چیزی و برامون سخت نیست. توی pronunciation در نظر میگیره که ممکنه یه سری چیزا رو ما توی زبان مادریمون نداشته باشیم چون برای همه خارجی زبان‌هایی که انگلیسی نیست زبان مادریشون این کتاب طراحی شده ما داریم. خب لازم نیست خیلی چیزا رو یاد بگیریم از pronunciation ها. consonant groups میگه بعضی وقتا 2-3 تا حرف بی صدا که پشت سر هم میان ممکنه سخت باشه تلفظ کردنشون. مثلا fastest، این ست که وسطشه fastest ممکنه برای کسی سخت باشه. یا این ست د most dangerous. خب همین. حالا سر همین داستان میایم یه وایس گوش میکنیم 10.6. 10.6. قالب این حرف رو Beautiful. گوش کن. beautiful. The most beautiful. خب ببین اول یه صفت رو میاره بعد میگه most اون صفت یا اون صفتست. خب سوپرلاتیو اون صفت رو میاره مثلا beautiful the most beautiful بعد به یه چیزی نسبتش میده مثلا the most beautiful square قشنگترین میدان. The most beautiful square. خب حالا یه most beautiful square تولید کردیم. حالا میخوایم بپرسیم که به نظرت قشنگترین سکوئر کجاست؟ What's the most beautiful square؟ قشنگترین سکوئر چیه؟ خب What's the most beautiful square? حالا میایم همین کارو با اینا انجام میدیم. Old the oldest. نگاه کن یه بار صفت رو میگیم old یه بار سوپرلاتیوش رو میگیم the oldest بعد به یه چیزی نسبت میدیم building خودش نوشته the oldest building. What's the oldest building؟ خب پس چی شد؟ old و building رو دوباره بگیم old the oldest building. What's the oldest building؟ بعدی با interesting همین کار میکنیم. interesting the most interesting museum. What's the most interesting museum؟ حالا good superlative good چی میشه؟ best the best shopping mall. What's the best shopping mall؟ nice the nicest place. What's the nicest place؟ 10.7. 1. Old. The oldest. the oldest The oldest building. the oldest building. What's the oldest building? What's the oldest building؟ به همین راحتی. 2. 2. Interesting. جالب The most interesting. interesting. The most interesting The جالب ترین. Most interesting museum. The most interesting museum جالب ترین موزه. What's the most interesting museum? جالب ترین موزه چیه؟ خب good. 3. Good. The best. The best. The best shopping mall. The best shopping mall و What's the best shopping mall? What's the best shopping mall؟ بهترین شاپینگ مال چیه کجاست؟ 4. Nice. Nice. The nicest. The nicest. The nicest place. The nicest place. What's the nicest place? و what's the nicest place؟ خب حالا میایم با هم دیگه این آرتیکل رو میخونیم این مقاله رو میخونیم و این طرف رو جواب میدیم. گفته read the article. Which suggestion do you think is the most useful؟ میگه که این مقاله رو بخونید کدوم پیشنهاد فکر میکنید که از همه بیشتر به کار میاد؟ خب اسم مقاله چیه؟ The most dangerous place in the world to cross the street. خطرناکترین جای دنیا که از خیابون بخوای رد بشی. خطرناکترین جای دنیا واسه خیابون رد شدن. میگه if you want to cross the street in most countries you wait for a gap in traffic. چی میگه؟ میگه if you want to cross the street in most countries میگه اگه تو بیشتر کشورها بخواین از خیابون رد بشین you wait for a gap in the traffic. منتظر یه شکاف توی ترافیک میمونی and then you cross و بعدش رد میشی. But not in Ho Chi Minh City ولی نه توی شهر هوچیمین where there's never a gap in the traffic جایی که هیچ وقت توی ترافیک شکافی نیست.
apart from the cars, trucks, bikes and buses. میگه که جدا از ماشینا و کامیونا و دوچرخه ها و اتوبوسا there are millions of motorcycles and scooters. میگه که بجز ماشین و اتوبوس و نمیدونم دوچرخه و فلان یک عالمه موتورسیکلت و اسکوتر هست که اسکوتر هم منظورش اون این شکلی ها نیست، منظورش بازم همین موتورسیکلت اسکوتری ها مثل نمیدونم گلکسی و هوندا کلیک و این حرف هست. which are the most popular form of transportation in Vietnam که محبوب ترین حالت رفت و آمد توی ویتنام هستن. Crossing the road is an adventure. میگه رد شدن از خیابان یک ماجراجوییه. And many tourists find it impossible. و خیلی توریستا به نظرشون میاد که غیر ممکنه اصلا یه همچین کاری. So what can you do? و خب چی کار میشه کرد حالا؟ چی کارش میشه کرد؟ چند تا اینجا راهنمایی داده، راهنماییاشو میایم میخونیم. اولی گفته keep walking. The receptionist at my hotel told me. میگه که فقط به راه رفتن ادامه بدید. ریسپشنیست توی هتل من بهم گفت که when it feels right walk into the road. میگه که وقتی به نظر درست اومد برو تو خیابون. The most important thing to remember is to keep walking. مهمترین چیزی که باید یادت باشه اینه که به قدم زدن ادامه بدی. Don't stop, don't run. توقف نکن، ندو. Don't look left or right. چپ و راست تو نگاه نکن. And don't walk in front of a bus because they can't stop easily. میگه که و جلوی اتوبوس هم ندو به خاطر اینکه درست نمیتونن ترمز کنن، راحت نمیتونن وایسن. بهش میگه که فقط بدو تو ترافیک و یعنی ندو، راه برو و به همون ترتیب راه برو، چپ و راست تو نگاه نکن، انگار مثلا جلوی یه دونه گاو وحشیه، مثلا میخواد گاو نترسه. بعدی cross with a local person. با یه شخص محلی عبور کن. Cross with a local person. They know what they're doing. میدونن که دارن چی کار میکنن. And this is the safest way for beginners. و این امن‌ترین راه واسه تازه کاراست. This is the safest way for beginners. I looked for a middle-aged local man. من نگاه کردم یه شخص میان سال محلی دیدم. And I crossed the road with him. و با اون از خیابون رد شدم. I made sure that he was between me and the traffic. میگه که I made sure that he was between me and the traffic. مطمئن شدم که اون بین من و ترافیک باشه. And I prayed as I walked next to him. و در حالی که کنارش قدم میزدم در حال دعا کردم بودم. And I got to the other side. و رسیدم به اون طرف. بعدی میگه cross in a group. میگه cross in a group. توی حالت گروهی رد بشید. چند نفری رد بشید. I met some students who were happy to walk across the street with me. یه سری دانش آموز دیدم که مشکلی نداشتن که با من بیان این طرف خیابون. But this time when I saw a car coming straight at me. ولی این بار وقتی دیدم یه ماشین داره صاف میاد سمت من. I stopped and put up my arm. و ایستادم و دستمو گرفتم جلوی ماشین. Like a traffic police officer. مثل یه افسر پلیس مثلا راهبری. This was a big mistake. این یک اشتباه بزرگی بود. بعد خیلی به نظرم جمله عجیبیه. میگه find a police officer. There are really nice police officers in green uniforms. میگه and their job is to help frightened tourists cross the road. و شغلشون اینه که به توریستای ترسیده کمک کنن از خیابون رد شن. فکر کنم کارهای مهمتری داشته افسر پلیس ولی حالا اوکی. و take a taxi. For $1 or $2 they take you anywhere you want to go. میگه برای $1 یا $2 هر جا که بخوای بری میبرنت. مثلا میتونی سوار شی بگی من اونور خیابون پیاده کن. و به نظر من most usefulش اینه که با یه گروه رد بشی یا اینکه با یه local person رد بشی، چون پلیس آفیسرها معمولا خیلی شاید انگیزه نداشته باشن به خرس گنده کمک کنن خیابون رد بشه و تاکسی سوار شدن هم خب مطمئنا ازت پول زیادتر میگیره. اوکی، میایم بعدیاش رو نگاه میکنیم. گفته read the article again, complete the paragraphs with sentences A through E. خب این اولی چیه؟ All you need to do is smile and wave to them. میگه تنها کاری که باید بکنی اینه که لبخند بزنی و دست تکون بدی براشون. احتمالاً منظورشون قطعا منظورشونه که گفته پلیس آفیسر پیدا بکنید، ولی خب با منطق کشورهای ما خیلی این کار نمیکنه. حالا اوکی. B چی میگه؟ میگه که The only thing that saved me was a student who shouted don't stop keep walking. این درباره اونه که میگه یهو وایسادم دستمو گرفتم جلو ترافیک انگار پلیس بودم. پس این گروهی رد شدنه میشه B. بعد C چی میگه؟ میگه So if you really can't cross the road you can get a taxi to take you to the other side. میگه پس اگه واقعا نمیتونی رد بشی میتونی یه تاکسی بگیری که خیابون ردت کنه و این
تاکسی هست دیگه، می‌نویسیم C. بعدیش D. When I heard this I thought maybe it's better to just stay in my hotel and read. وقتی اینو شنیدم با خودم فکر کردم شاید بهتره تو هتلم بمونم فقط مطالعه بکنم. اینه که یه رو ریسپشن بهش گفته فقط راه برو تو ترافیک، فقط راه برو. و ای میگه the second time، دفعه دوم I chose a woman selling vegetables with baskets full of sweet potatoes and again I survived. و دوباره زنده موندم. و اینم از این. میایم این سوالا رو هم نگاه میکنیم، جواب میدیم. گفته که محبوب ترین حالت جابجا شدن تو کشور شما چیه؟ What's the most popular form of transportation in your town or city؟ محبوب ترین حالت جابجایی توی شهر شما چیه؟ میتونیم بگیم که cars and taxis. In which part of town and what time of day is the traffic at worst? In the afternoon. و همه جای شهر بدترین حالتشه بعد از ظهر. بعدی از همون پرسیده How do you usually get around? I walk like a man. مثل مرد راه میرم. و do cars always stop at crosswalks؟ آیا ماشینا معمولا توی crosswalk وای میسن؟ میگیم که nope، نه. Are there any streets that are really difficult to cross؟ آیا خیابونی هست که خیلی سخت باشه ازش رد شدن؟ و بله، خیابون گمرک خیلی سخته. شماره 6 گفته Is there any town or city you visited where you had problems crossing the street or where you found the traffic really frightening? Not really. I grew up in the rat-infested streets of Tehran. نوشتم که من نراستش، من توی خیابونای از موش به گند کشیده شده تهران بزرگ شدم. خیلی چیزی نمیتونه منو در این باره بترسونه. و اینم از این. دمت گرم. اگه کسی امروز بهت نگفته بهت افتخار میکنم که تو اینترنت اومدی دنبال چیزایی که باید یاد بگیری و داری خودتو بهتر میکنی. لطفاً لایک کن، لطفاً کامنت بذاری. محتوا رو تو پکیج میذارن، میلیونی پول میگیرن. من دارم برای اینکه به هموطنم کمک کنم مجانی میذارم، ولی هموطنم حمایت نمیکنه. ممنون میشم که هوامو داشته باشی، از این کانال حمایت کنی تا از من حمایت کنی. و همین. اگه امروز تولدت مبارک. فعلا.